هنگامی که شما زبان را اینستال کردید و وردپرس را هم فایل وردپرس را هم در داخل پوشه htdocs موو کردید، اونم اونجا پیست میکنیم که در ویدیو قبلی ما نشان دادم. و حالا سرور مجازی را میخوایم رن کنیم و کارهایی که در شروع و کانفیگریشن هایی که تنظیماتی که نیاز است اینا را باید انجام دهیم. خب حالا من ایره استارت میکنم و ما اسکیل را هم استارت میکنم. ایره علاوه اکسس میکنم و هر دویش رن شد. اما بیشتر اوقات وقتی که شما آپاچی را رن میکنین این رن نمیشه، استارت نمیشه. ای سرویس به شکل اتومات خودت تورن آف میکنه. وقتی که شما به چنین مشکل برخوردید استاپ میشه، استاپ کنین و اینجا بخش کانفیگ است و از اینجا به بخش آپاچی http dzamp conf است. اینجا ما لسن ببخشید، من فکر میکنم که من فایل اشتباه رفتم. اینجا من لیسن را اینجا از طریق فایند سرچ میکنم. ببینید اینجا پورت 443 اینجا نوشته است و شما این میره به یک پورت دیگه شما تغییر میتین، چون که از قبل اگه این پورت رزرو شده باشه از طریق اپلیکیشن های ویندوز مثل اسکایپ هست و بعضی اپلیکیشن های دیگه از زیادتر وقت اینمی پورت چی میکنن و خود اختصاص میده و شما ایره میتونین از اینجا چینج کنین. شما میتونین ایره 444 و 33 بگیرین و ایره سیف کنین، اکزیت. و من ایره یک دفعه کوایت کنم، دوباره رن میکنم. ایره از اینجا اگر رن باشه من ایره از بک‌گراند هم باید تورن آف کنم. تورن آف هستم. من ایره دوباره باز میکنم و ایره استارت میکنم و ایره هم استارت میکنم. موفقانه استارت شد. اینجا modules service که است services cannot be installed while the service is running. خب اینا را ما شاید هم ویندوز خود را یک ریستارت ندادیم، شاید از این خاطر نشان بده، اما در سیستم شما باید علامه تیک مارک یا صحیح باید تبدیل شود. خب من به صفحه براوزر میرم که یک دفعه ترای کنم که این نتیجه میده یا نمیده. اینجا من لوکال هاست نوشته میکنم. وقتی که من لوکال هاست نوشته کردم این صفحه ظاهر شد. و حال کار دیگه ای که اینجا میکنیم بخش داشبورد است داخل لوکال هاست. وقتی که شما لوکال هاست اینجا نوشته کردید این صفحه زامپ یعنی آپاچی پلاس یم دیتابیس PHP و پرل اینجا ظاهر میشه. این بردو باید استارت باشه. در غیر از او این صفحه بر شما ظاهر نمیشه. من اگه استاپ کنم، حالا اگه یک رفرش بتونم خواهد دیدیم که این صفحه نمیایه. نباید بیایه که نه نامد. خب من پس دوباره انجین استارت میکنم، حالی را
ریفرش میتونم، این صفحه آمد. حالا کجا میریم؟ واقعیت که از یادم رفت. PHP ادمین، PHP مای ادمین میریم. اولا یک دیتابیس به وبسایت خود کرییت میکنیم. اینجا نیو، نام از زیر اینجا نوشته میکنم دانشگاه. وبسایتی که ما میسازیم نامش دانشگاه میمونیم. از اینجا کالیشن انتخاب کنید و کرییت. وقتی که دیتابیس را ساختید دیگه شما هیچ کاری را لازم نیست که انجام دهید. از اینجا من بک میکنم و اینجا من نوشته میکنم نام وردپرس را. یک اپلیکیشن چک کنم، اینجا چیزی نیست. اینجا باید اونمون نام فایلی که به نام وردپرس بود وره اینجا باید نوشته کنم. نامش وردپرس گذاشته بودیم، برف کوچک اگر باشه. به نظرم که صحیح نوشتم. بازم یک دفعه برای شما نشان بدم. ببینین این وردپرس است. عین اینمی نامه که شما اینجا نوشته کنین بخش ادمین اونم وردپرس را، وبسایت را چی میکنه؟ ای اکسس میکنه. اینجا دیتابیس را، یوزرنیم، پسورد، هاست، اینمی اکتیویتی یا اکشن را چی میکنه؟ انجام میده. اینمی عمل را، اینمی قصدی را ما دهی بخش طی میکنیم. خب حالا اینجا براتون نشان دادم. اگر به می صورت این را نوشته نکرده بودیم این را به هیچ وجه نمی آورد. اگر ما این را یک حرفش پاک کنم نمیره، میگه که ایت یک آبجکت پیدا نشد. حتما URL را چک کنید. 404 ایرور، 404 میفهمین چی هستن؟ یکی پیدا نشه این یک ایرور میده، اونمو پیج یا صفحه. اینجا میایم let us go. دوستان عزیز در این قسمت مشخصات دیتابیس را اینجا نوشته میکنیم. بخش یوزرنیم و در بخش پسورد و اینجا لوکال هاست است، WP underscore است، اینا را دست نمیزنیم. این نام دیتابیس است اینجا که باید نوشته کنیم که پیشتر جور کردیم به نام دانشگاه بود. این یوزرنیم هم مربوط پسورد میشه که یوزرنیم مربوط خود دیتابیس یوزرنیم است که در ویندوز به شکل دیفالت روت می باشه و بخش پسورد را خالی میمونین که در ویندوز به شکل دیفالت روت از صفر می باشه، یعنی هیچ چیز نمی باشه، ایمپتی می باشه بخش پسورد. و اگر هم نبود او را بخیر جور می کنیم. من حالا ای را سابمیت می کنم. موفقانه به نظرم چی شد؟ All right Sparky, you have made it through. Database if you're ready, let time now to run the installation. خب حالا اینستال میکنیم. ببینید اینجا ویلکم میگه که حالا وبسایت خود را چی میکنیم؟ درست میکنیم. اینجا اینفارمیشن یا معلوماتی که نیاز است به خاطر وبسایت ما باید اینجا بسیار دقت نوشته کنیم. و اینجا میره کلوز میکنم. اینجا سایت تایتل است که دانشگاه. یوزرنیم را هم به نام ادمین میمونم تا از یاد ما نره. و این پسورد را یک پسورد بسیار قوی است که خود وردپرس بر ما جنریت کرد و شما میتونین پسورد دلخواهتون را اینجا نوشته کنید. و من پسورد را هم ادمین میمونم که خیلی یک پسورد ضعیف است که شاید هم ضعیف ترین پسورد در دنیا باشه، اما مشکل نیست. این لوکال هاست است و کسی نخواد تانست که سیستم ما را هک کنه.
و اگر بخواین که پسوردتان اینجا نشان نده، کدام کسی اگر پیش شما بود اگر خواستین که پسورد را نبینید ایره هاید کنین که پسورد نشان نده. پسورد رمز است دیگه. و confirm use of ایره باید انتخاب کنین. وقتی که پسورد شما خیلی ضعیف هسته ایره confirm نمیکنه خود وردپرس. و این UR ایمل است. اینجا من ایمیل خود را نوشته میکنم اما بر شما نشان نمیتونم ایره. اگر دیدین هم مشکلی نیست. و اینجا یک چیز را خیلی دقت کنین که search engine visibility است. وقتی که اگر discourage search engines from indexing the site اگر این فعال باشه به هیچ وجه وبسایت شما در search engine یا در جستجوی گوگل ظاهر نخواهد شد، چون که اینمی آپشن که است اجازه نمیده که وبسایت شما در سرچ انجین ها در جستجو قرار بگیره، ایندکس شود و این انتخاب نکنین. و این اینستالیشنش کلیک میکنم اینستال وردپرس و سکسس موفقانه وردپرس اینستال شد. یوزرنیم هم ادمین است، پسورد هم your chosen password. لاگین ایره من کلیک میکنم، اینجا یوزرنیم نوشته میکنم و اینجا هم پسورد. و اگر فعال باشه در آینده از من پرسان نمیکنه دوباره اگر داخل لوکال هاست یا وبسایت لاگین شون. در صورت از اینکه شما پسورد شما یاد شما میره، اینجا میتونید شما لاست یور پسورد را کلیک کنین و پسوردتان رو ریست کنین و اینجا من لاگین میشم که موفقانه در داخل وبسایت یا ادمین پنل چه شدیم؟ لاگین شدیم. حالا ما وبسایت را یک دفعه ببینیم که وبسایت ما چه رقم است. ماشاءالله وبسایت را ببینید که چه یک وبسایتی. دانشگاه just another خوابیم اولین پوست است. welcome to WordPress یم کانتنت پوست، این پوست های اخیر، کاتگوری، آرشیوز، متا دیتا و کامنتس. خب در آینده دیگه بخش های دیگر شب بخیر میخوانیم با هم. تا اینجا برای اپیزود یا ویدیو کافی است.